سلام، وقتتون بخیر. ازدواج ایرانی با تبعه خارج. آیا این ازدواج درسته؟ آیا طبق قانون ایران اصلاً ثبت این ازدواج ها امکان پذیره؟ این ویدیو بیشتر در مورد ازدواج زن ایرانی با مرد خارجیه. چون قانون محدودیت خاصی برای ازدواج مرد ایرانی با زن خارجی قائل نشده. ازدواج با بیگانگان یا ازدواج‌های چند ملیتی یا ازدواج‌های بین‌المللی. طبق ماده 1060 قانون مدنی، ازدواج زن ایرانی با تبعه خارجه در مواردی هم که مانع قانونی ندارد موکول به اجازه مخصوص از طرف دولت است. یعنی هر وقت زن ایرانی بخواد با مرد غیر ایرانی ازدواج کنه، اول باید از دولت اجازه بگیره، حتی اگه هیچ مانع قانونی نباشه. اینکه هیچ مانع قانونی نباشه یعنی اینکه اون آقا اگه ایرانی بود میتونست این خانوم بدون هیچ مشکلی با اون آقا ازدواج کنه، ولی فقط چون این آدم ایرانی نیست باید مجوز بگیره. به این اجازه که در ازدواج با مرد خارجی لازمه میگن پروانه زناشویی. وقتی این قانونو مینوشتن هدفشون بیشتر حمایت از زنا بود. حتی آیین‌نامه‌ای هم تصویب کردن به نام آیین‌نامه زناشویی بانوان ایران با اتباع بیگانه غیر ایرانی، مصوب مهر 45 با اصلاحی مرداد 49 که توش بیشتر جزئیات این پروانه زناشویی و مرجع صادر کننده و اینا رو گفته. پروانه زناشویی تو داخل کشور باید از وزارت کشور گرفته بشه و تو خارج کشور توسط نمایندگان کنسولی داده میشه. اگه پروانه زناشویی رو نگیرن چه اتفاقی میفته؟ اگه کسی این پروانه رو نگیره به این معنی نیست که ازدواج نافذ نیست و دولت میتونه این ازدواج رو باطل کنه. موانع نکاح تو قانون اومدن و مشخصن. نبودن اجازه و نبودن پروانه زناشویی مانع نکاح نیست. یعنی کسی اگه این پروانه رو نگیره درسته که مشکلاتی به وجود میاد، ولی از نظر شرعی این ازدواج درسته و باطل نیست، اما غیر قانونیه. وقتی غیر قانونی باشه یعنی آثار حقوقی برش بار نمیشه. بدون این پروانه این ازدواج‌ها قابلیت ثبت در دفاتر ازدواج رو ندارن. با این حال باید بین مسئله صحت ازدواج و ثبت ازدواج تفکیک قائل بشیم. ولی مشکل زمانی به وجود میاد که این ازدواج‌ها وقتی به مرحله اختلاف میخورن به راحتی انکار میشن. مثلا توی پرونده‌ای خانم ایرانی میاد شکایت میکنه تحت عنوان اثبات رابطه زوجیت دائم بین خواهان و خوانده. میخواسته ازدواج دائمی که خودش با یه آقای افغانی کرده بود و بیاد اثبات کنه، چون آقا منکر اون ازدواج بوده. خانم شاهد میاره که به عقد شرعی یک آقای افغانی با 114 تا سکه در اومده و بعد مدتی آقا اون خانم رو رها میکنه و میره. با ادله‌ای که وکیل خانم به دادگاه ارائه میده، دادگاه رأی میده به اثبات رابطه زوجیت با 114 عدد سکه. وکیل آقا اول کاملا انکار میکنه ازدواج رو، بعد ادله‌های ارائه شده توسط وکیل خانم میاد ادعا میکنه چون ازدواج بدون اجازه دولته اصلا قابلیت استماع نداره، یعنی دادگاه نباید به این دعوا گوش بده چون این عقد اصلا ثبت شده نیست. عقد دائم هم طبق قانون باید ثبت بشه. در جواب اظهارات وکیل زوجه میگه عدم اذن دولت از ارکان صحت نکاح نیست، یعنی بدون اجازه دولت هم ازدواج صحیحه. این پرونده مراحل رو میگذرونه تا دیوان عالی کشور میره که دیوان نظر نهایی رو میده و میگه عدم رعایت تشریفات قانونی و شکلی مربوط به ازدواج زن ایرانی با مرد تبعه خارج مانع از صحت عقد و مخل اعتبار شرعی نکاح واقع شده میان زوجین در فرض احراز وقوع آن نیست. یعنی اگه مشخص شد که ازدواج کردن، ازدواجشون صحیحه حتی بدون اجازه دولت هم باشه. البته این نکته هم بگم درسته که ازدواج بدون ثبت از نظر شرعی اشکالی نداره، ولی اگه ازدواج دائم ثبت نشه از نظر قانونی جرمه و مجازات هم داره. ازدواج با تبع خارجی پدیده جدیدی نیست. ما قبلا هم خیلی زیاد این ازدواجا رو داشتیم، ولی اکثر این ازدواجا تو استانهای مرزی اتفاق میافتاد و اکثرا با تبعهای افغانستان و عراق اتفاق میافتاد که هنوزم این ازدواجا هستن. اینها مانع قانونی ندارن، گرفتن پروانه زناشویی براشون راحته چون تبعی این کشورها اکثرا مسلمونن.
ولی امروزه با مهاجرت به کشورهایی که اغلب مسیحیان، این ازدواج‌ها با مانع مسلمان نبودن هم روبرو میشه که اگه یک زن مسلمان بخواد با یک مرد غیر مسلمان ازدواج کنه، باید برگه تشرف به دین اسلام اون مردم بیاره تا بهش پروانه زناشویی بدن و اجازه ثبت ازدواج هم بگیره. چون ماده 1060 گفته ازدواج زن ایرانی با تبع خارج در مواردی که مانع قانونی نداره اجازه دولت رو میخواد. اینا مواردی هستند که مانع قانونی دارن، پس قابل اجازه گرفتن نیستن و قابلیت ثبت هم ندارن تا زمانی که این موانع از بین برن. ازدواجایی که مانع قانونی دارن ازدواجایی هستند که از نظر شرعی هم صحیح نیستن. طبق ماده 1059 نکاح مسلمه با غیر مسلم جایز نیست. ما قانون مدنی ما میگه نکاح زن مسلمان با مرد غیر مسلمان ممنوعه. این قاعده رو از فقه گرفته و مورد پذیرش همه مسلمان‌ها هم هست. استدلالشون هم اینه که در نتیجه نفوذ شوهر زن دست از اسلام برمی‌داره، ولی اگه مرد مسلمان با زن غیر مسلمان کتابیه ازدواج کنه، زن به دینش احترام میگذاره و اشکالی از جهت اختلاف پیش نمیاد. حالا فارغ از درست یا غلط بودن این استدلال‌ها، اگه در فقه فقط بود به تبعش مشکلی هم ایجاد نمیشد، ولی چون در قانون اومد زن برای ثبت ازدواجش با یک غیر مسلمان مجبور برگه تشرفش به دین اسلام رو هم داشته باشه. در رابطه با ازدواج مرد مسلمان با زن نامسلمان قانون مدنی ساکته. پس یعنی این ازدواج منع نشده و از مفهوم مخالف ماده 1059 میشه فهمید نکاح مرد مسلمان با زن کتابی مجازه. در مورد تابعیت، رفتار قانون با مردها مثل قانون خیلی از کشورها که یک روش معمول انتقال تابعیت ازدواجه، اگه مرد ایرانی با زن خارجی ازدواج کنه، آن زن تابعیت ایرانو میگیره و به تبع این کسب تابعیت محدودیت هایی که برای خارجی است ازش برداشته میشه. مثلا میتونه در ایران اموال غیر منقول بخره. ولی اگه زن ایرانی با مرد خارجی ازدواج کنه، قانون فقط کمی شرایط تسهیل میکنه. یکی از شروط کسب تابعیت ایران که مثلا 5 سال حضور در خاک ایرانه رو برمی‌داره، ولی بهش تابعیت نمیده. ممنونم از وقتی که گذاشتین. اگه تا حالا منو سابسکرایب نکردین، خوشحال میشم سابسکرایبم کنین و خدا نگهدار.